سرگذشت یک یوگی، پاراهامسا یوگاناندا. ترجمه گیتی خوشدل. فایل 96. وقتی شری یوکتشوار داستان شگفت‌انگیز خود را به پایان رساند، یکی از پسرک‌های مدرسه رانچی از استاد پرسید: استاد، چرا استادتان روغن کرچک را تجویز کرد؟ شری یوکتشوار پاسخ گفت: پسرم، روغن کرچک خاصیتی نداشت، منتها چون من منتظر دارویی ملموس بودم، لاهیری ماهاسایا آن روغن را که دم دست بود برگزید تا ایمانم را نیرومند سازد. استاد اجازه داد راما بمیرد، چون دچار شک و تردید شده بودم. اما از آنجا که استاد گفته بود حال راما خوب خواهد شد، شفا می بایست به وقوع می پیوست، حتی اگر لازم می شد مرگ را که معمولاً پایان کار است مداوا کند. شری یوکتشوار گروه کوچک دانش آموزانی را که همراه هم بود مرخص کرد. آنگاه مرا به مخده‌ای که کنارش بود فراخواند و با لحنی جدی‌تر گفت: یوگاناندا، از بدو کودکی مریدان مستقیم لاهیری ماهاسایا پیرامونت را فرا گرفتند. استاد بزرگ بیشتر عمرش را در گوشه انزوا گذراند و به پیروانش اجازه نداد که بر اساس تعالیمش سازمانی تشکیل دهند، اگرچه به پیشگویی حائز اهمیتی دست زد. او گفت: تقریباً 50 سال پس از مرگم به دلیل توجه ژرف ممالک غرب به یوگا شرح حالم نوشته خواهد شد. پیام یوگا سراسر این سیاره را فرا خواهد گرفت و مددی برای برقراری برادری انسان و وحدتی بر پایه ادراک مستقیم بشر از پروردگار یکتا خواهد بود. شری یوکتشوار ادامه داد: پسرم یوگاناندا، تو نیز باید با نگارش آن حیات مقدس نقش خود را در گسترش این پیام ایفا کنی. در سال 1945، یعنی 50 سال پس از درگذشت لاهیری ماهاسایا، در سال 1895 نگارش این کتاب تکمیل شد. پس چه جای تعجب اگر این سال طلیعه عصر جدید نیروهای اتمی است. همه اذهان متفکر بیش از پیش به مسئله صلح و برادری رو کردند. مبادا کاربرد مداوم نیروهای فیزیکی آدمیان را نیز همراه مشکلات از میان بردارد. اگرچه نژاد بشر و کارهایش به دست زمان یا بمب ناپدید شود، خورشید از محور خود خارج نمی شود و ستارگان همچنان به گردش خود ادامه می دهند. قانون کیهانی را نمیتوان متوقف نمود یا دگرگون ساخت و اگر انسان خود را با آن هماهنگ سازد، لطفی در حق خویشتن کرده است. اگر کیهان بر ضد زور سالاری است، اگر خورشید در آسمان طالب جنگ و ستیز نیست، بلکه به موقع جای خود را به ستارگان می‌دهد تا آنها نیز اندکی جلوه کنند، پس مشت گره کرده ما به چه کار می‌آید؟ آیا ثمره‌اش صلح خواهد بود؟ نیکخواهی تار و پود کائنات بوده است، نه ظلم و ستم. بشریتی لبریز از صلح و آرامش ثمرات بی‌پایان پیروزی را خواهد چشید، ثمراتی شیرین‌تر از آنچه از خاک خون‌آلود به دست آید. آنگاه اتحادیه طبیعی و بینام دل انسان‌ها جای سازمان ملل متحد را خواهد گرفت. همدلی گسترده و بینشی فهیم که لازمه شفای پریشانی‌های این دنیاست، نمی‌تواند صرفاً از ملاحظه روشنفکرانه تفاوت‌های موجود پدید آید. این آگاهی باید ثمره اتحاد ژرف آدمیان باشد، حاصل این معرفت که همگان به خدای یگانه تعلق دارند و خویشاوندند. اگرچه هند تمدنی کهن‌تر از سایر ممالک دارد، کمتر مورخی به این نکته پی برده است که بقای آن ابداً تصادفی نبوده، بلکه حاصل سرسپردگی بهترین آدمیان هر نسل آن به حقایق ابدی بوده است. داستان استغاثه ابراهیم به درگاه خداوند برای هلاک نساختن شهر سدوم که خداوند پاسخ می‌گوید اگر 10 شخص عادل در آنجا یافت شوند آن را هلاک نخواهم ساخت،
به این نکته که چرا هند به مرور زمان به دست فراموشی سپرده نشده است مفهومی تازه می‌بخشد. چه بسیار امپراتوری‌های قدرتمندی که در هنرهای رزمی بلندآوازه و معاصر هند بودند و به نابودی کشیده شدند. امپراتوری‌هایی همچون مصر و بابل و یونان و روم باستان. اگرچه پاسخ خداوند به روشنی نشان می‌دهد که ممالک نه به علت پیروزی‌های مادی بلکه به دلیل شاهکارهای انسانی که میف آفرینند پایدار می‌مانند. بادا در این قرن 20 که با اینکه تنها نیمی از آن گذشته است 2 بار در خون غلتیده است، دیگر بار کلام خدا را بشنویم. هیچ ملتی که بتواند 10 انسان که در نظر قاضی القضات اعظم برجسته بنمایند به وجود آورد، در خاموشی فرو نخواهد رفت. هند با پیروی از چنین آرمان‌هایی به اثبات رسانده است که در برابر هزاران نیرنگ زمان هوشیار و مجهز است. در هر سده استادانی یگانه با ضمیر برتر خویش خاک هند را تقدیس کردند. حکیمان معاصر مسیح آسایی چون لاهیری مهاسایا و شری یوکتشوار همصدا ندا در دادند که دانش یوگا و علم وصول به حق برای سعادت آدمی و دوام یک ملت امر حیاتی است. درباره زندگی لاهیری مهاسایا و اصول تعالیمش اطلاعات اندکی به چاپ رسیده است. در 3 دهه گذشته در هند و آمریکا و اروپا علاقه و توجه ژرفی را به آموزش‌های نجات بخش یوگا مشاهده کردم. همانگونه که لاهیری مهاسایا پیش بینی کرده بود، اکنون زندگی نامه و شرح حال مکتوب او مورد نیاز است. لاهیری مهاسایا متولد 30 سپتامبر 1828 در خانواده‌ای برهمن و پاکدامن در دهکده‌ای در بنگال به دنیا آمد. مقیم شهر بنارس بود و صاحب 4 فرزند، 2 پسر و 2 دختر و حسابدار اداره مهندسی ارتش بریتانیا. همواره دستهایش سرگرم وظایف دنیوی و ذهنش معطوف به سرسپردگی خدا. در 33 سالگی در کوههای هیمالایا استادش باباجی را دید و به کریا یوگا متشرف شد. رویداد خجسته‌ای که نه تنها مضمون تقدیر او بلکه موهبتی برای بشریت بود.